نسیم شمال نصیحت: ای اشرف بیچاره، در فکر اطاعت شد عمرت ز 40 بگذشت، مشغول عبادت شو. در مدرسه از آخوند جویای هدایت شو، در میکده با رندان سرمست جهالت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. آیا تو نفهمیدی تهران عرفا دارد، صدرالفصحا دارد، تاج الشعرا دارد، دزدان دغل پیشه گرگان دغا دارد. ای خانه خراب اینجا آماده ذلت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. جایی که همه دزدن تو دزد و چپاول باش، بزمی که همه مستن تو مست و مخمر باش. شهری که همه کورن تو کور شو و کر باش، دیدی که همه لالن تو لال ز صحبت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. اشعار لطیفت را طفلان همه می‌دانند، در مدرسه دخترها با هلهله می‌خوانند. زین هفته به آن هفته در فکر تو میمانند، تعطیل مکن هرگز با رحم و مروت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. یاهو تو که درویشی در میکده بیرق زن، هر گویی تو امروز فریاد اناالحق زن. هان بوی بهشت آمد از سبزه مقلق زن، در صحن چمن چندی آسوده و راحت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. هرچند که شعر تو چون میوه تر باشد، مضمون عباراتت چون شهد و شکر باشد، این شیوه سخن گفتن دارای خطر باشد. دندان به جگر بگذار غرق غم و محنت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. آیا به تو چه دزدان خورند و چپاو کردند، یا هیزم جنگل را بردند و علو کردند. بنویس قلمدان را این دفعه غشو کردند، گر زانکه تو میترسی اجزاء سفارت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. آیا تو نمیبینی ارباب جراید را، من بعد دگر منویس این حشو و زواید را. در زلزله افکندی ارکان عقاید را، با توبه و استغفار مستغرق رحمت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. شد چشم حسودان کور از طرز کلام تو، جان عرفا چون مرغ افتاده به دام تو. روح شعرا دارد فخریه ز نام تو، غواص معانی باش دارای لیاقت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. از جنگ مکن صحبت زیرا که ز ما دور است، امروز خبرها هم بی مأخذ و ناجور است. 6 ماه بود ورشو گویند که محصور است، ورشو نشود نقره با علم و کفایت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. با ما تو بگو اشرف این مجلس شورا چیست، معنای وطن چه بود این جنگ اروپا چیست. در وقت طرفداری این صحبت زنها چیست، پس بهر زنان در شهر مشغول وکالت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. بنویس فلان ظالم در ظلم نمود اسراف، ما رو به بلاد انداخت آن خائن بی انصاف. آن مایه آب و خاک آن جامه این اوصاف، از روی وفاداری بر ضد خیانت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. ما بیطرفان بر کف از صلح لوا داریم، امید ترقی هم از این وزرا داریم. در صحن بهارستان کافی وکلا داریم، با خاطر جمع امروز مشغول کتابت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو. از باد بهاری باز گلزار شده خوشبو، آمده به سوی گلشن با نافه چون آهو. مرغان چمن گویند سبحانک یا من هو، با نغمه روحانی عازم سوی جنت شو. خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت شو.